بسم الله الرحمن الرحیم. دکتر بابری باز هم حاضر است که در سلسله کیس پریزنتیشن ها کیس 264 که عبارت از Sedation و Paralysis in Intensive Care Unit پارت 1 می باشه خدمت مسلکان عزیز خود در داخل افغانستان تقدیم نمایم. البته باید خدمت شما عرض کنم که این پریزنتیشن نظر به خواهش یک تعداد دکتران از داخل افغانستان صورت گرفته می باشه. خدا کنه که مورد علاقه و استفاده ایشان در داخل افغانستان قرار بگیره. البته در قسمت اهداف از این لکچر باید خدمت شما عرض کنم که به دو پارت تقسیم شده. در پارت اول درباره یک سلسله ترمینولوژی تعریف از اونا، همچنان استدبابات و همچنان کلاسیفیکیشن درگ من خدمت شما یک سلسله معلومات ارائه می کنم. البته یک قسمت از سداتیو در پارت دوم خدمت شما عرض خواهد شد. بیایید که این لکچر امرای از این سوال خدمت شما تقدیم کنیم. البته شما در انتنسیو کیر یونیت آن کال می باشین، دفعتا یکی از نرس ها بر شما تلفن میکنه که یکی از مریضای شما در روم نمبر 338B اجیتیشن و یک حالت تهیج و دسترس برش پیدا شده می باشه. البته از شما سوال میکنه که آیا من میتونم بر از او یک سداتیو بتم؟ جواب ایست که نه. اول شما مریض معاینه کنین و متعاقب از او باید به مریض سدیشن تجویز کنین. سوال دوم بر شما پرسان میشه که اگر من برای مریض سدیشن بتم از کدام سداتیو باید استفاده کنم؟ آیا اتیوان برش بتم؟ آیا برش الوپریدول یا هالدول به مریض بتم؟ آیا ورست به مریض بتم؟ البته معمولا ما در شفاخانه خود از لو دوز ادوان استفاده می کنیم. متعاقب از این مریض البته انرسپانسیف میشه، مریض در انتنسیو کیر یونیت انتقال میتن، البته مریض انتوبیت میکنن. انوس هم مریض با وجودی که سدیشن فوق العاده زیاد میگیره، اجیتیشن می داشته باشه، با شما سوال میکنم مریض مولتی ارگان فیلر داره و مریض کدام یکی از این نیوروماسکولار بلاکینگ اجنت شما میتین؟ ویکورونیم، روکورونیم و پانکرونیم. البته ما در مریضای خود از اتراکیوریم استفاده میکنیم. البته در این سلاید برای شما نشان میده که تاثیرات inadequate sedation در امریکا چی می باشه. البته این از کریتیکل جورنال 2000 استفاده شده. در امریکا در حدود 54% مریضا اوور سدیشن میگیرن، 15.5% مریضا اندر سدیشن و در حدود 30% مریضا به صورت درست سدیشن نزدشان صورت میگیره. بنابراین فوق العاده مهم می باشه اگر شما مریضا را اوور سدیشن کنین، در این وقت ها مریضا مدت میکانیکال ونتیلیشنشان طولانی میشه، لنت آف استی در هاسپیتال و ICU بلند میره و کاست مریضا فوق العاده بلند میره، کامپلیکیشن از اینا بلند میره. در یک مطالعه نشان میده که مریضایی که اوور سدیشن دارن البته و میکانیکال ونتیلیشن بهشان صورت گرفته، کاستشان در حدود $31,574 در یک ادمیشن می باشه، برخلاف مریضایی که انتوبیشن نمیشن 12,000 یا $13,000 مصرف امو ادمیشنشان به شفاخانه تمام میشه. همچنان جیکو یا خود گورنمنت همیشه به شفاخانه ها به اصطلاح توصیه میکنه که باید مریضایی که سدیشن میگیرن هر روز باید یک بار بیدار شوند. البته در این سلاید ما میخوایم خدمت شما تعریف های یک سلسله ترمینولوژی را خدمت شما تقدیم کنم. در او جمله اجیتیشن عبارت از یک سلسله حرکات مدهش و غیر ارادی می باشه که متعاقب تنشن های داخلی برای مریض پیدا میشه. دسترس تحمل آلات ناگواری می باشه که تاثیرات منفی فیزیکی و روانی بالای عضویت می داشته باشه. البته یاد شما باشه که دسترس اشکال مختلف می داشته باشه، به صورت مثال درد، عسرت های تنفسی، انگزایتی و ازیانات اشکال مختلف دسترس تشکیل میده. البته انگزایتی یک حالت ناخوشایند فیزیکی و روانی می باشه که همراه با تشوشات شعوری نمی باشه. اگر امی حالت ناخوشایند فیزیکی و روانی همراه با تشوشات شعوری باشه به نام دلیریم یاد میشه. دیسپنیا
عبارت از احساسات ناگوار تنفسی می باشد که متعاقب انتوبیشن و یا بدون انتوبیشن نزد مریضا پیدا شده و توسط نرمال شدن ارتریال بلدگس بهبود حاصل نمی کنه. درد یا پین احساس ناخوشایند می باشد که متعاقب تعدید انساج پیدا میشه. سدیشن با وجود آوردن یک حالت آرام و ریلکس و دور از انکسایتی نزد مریضا می باشد که هدف ما و شما امی سدیشن مریضا امی می باشه. البته استیج سدیشن با 4 کلاس توسط جوینت کمیشن یا گورنمنت امریکا تعیین شده می باشه. مینیمال سدیشن که عبارت از آنکسیولیسیس می باشه، مریضا در این صفحه معمولا رسپاند می کنن به وربل کامنت، کاگنیتیو فانکشن و کاردیوواسکولار فانکشن هنوز متاثر نشده می باشه. البته مادریت سدیشن، انالژیزیا که به نام کانشیس سدیشن یاد می کنن، معمولا در این صفحه مریضا هنوز هم کاردیو رسپیراتوری سیستمشان انتکت می باشه. دیپ سدیشن در این مرحله مریضا به آسانی بیدار نمیشن اما کاردیوواسکولار فانکشنشان انتکت می باشه. استیج 4 یا 4 استیج که عبارت از انستیژیا می باشه، مریضا البته ضرورت به کاردیو رسپیراتوری سپورت می داشته باشند و مریضا به تنبؤات بیدار نمیشن. باید اسباب اجیتیشن شما در انتنسیو کیر یونت به خاطر داشته باشین که میتونه رسپیراتوری باشه، به طور مثال هایپاکسیمیا، هایپرکربیا، پرابلم های ایتی تیوب، اوتوپیپ، نوموتورکس، متابولیک، هایپوناتریمیا، هایپو و هایپرگلیسیمیا، CNS، انتراکرانیال بریدینگ، اودما، انفکشن، استروک، پین، انتراواسکولار کاتتر، ایتی و همچنان رسترین میتونه که اسباب اجیتیشن در نزد مریضا تشکیل بده. البته در این قسمت ما صحبت قبلا کردم که یک سلسله فواید و نواقص سدیشن و نیوروماسکولار بلاکینگ اجنت در نزد مریضا می داشته باشند که فوایدش به طرف راست و نواقصش به طرف چپ گفته شده می باشه. البته در این سلاید تاریخچه سدیشن در نزد مریضا در امریکا نشان میتن. در سال پیشتر از 1938 تنها مورفین یا نارکوتیک استفاده میشد. فنتانیل برای بار اول در 1968 مورد استفاده قرار گرفت. نیورولیپتیک مدیکیشن هالوپریدول در 1967. البته بنزودیازپین دیازپام در 1963. میدازولیم در 1985. البته پروپوفول یا هیپنوتیک سداتیو در سال 1989. الفا اگونست کلونیدین در سال 1986 و دکسا مدیتومیدین در سال 1999 یا 2000 در ICU مورد استفاده قرار گرفت. همچنان از نقطه نظر کلاسیفیکیشن ما 4 یا 5 کلاس سداتیو داریم. یکی عبارت از انالژیزیک می باشه که در او جمله اوپیت، مورفین، سالفیت، فنتانیل، مپریدین، هایدرومورفین. دیگه عبارت از انسیت در قسمت انالژیزیا می باشه. در قسمت سداتیو بنزودیازپین که شامل میدازولم، لورازپین، دیازپین می باشه. پروپوفول همچنین شامل سداتیو می باشه. دکسامدتومیدین هم که عبارت از الفا 2 اگونیست می باشه شامل سداتیو می باشه. گروپ سوم عبارت از نیورولیپتیک یا الوپریدول و دروپریدول می باشه. نیوروماسکولار بلاکینگ اجنت گروپ 4 تشکیل میده که به 2 قسمت تقسیم شده. یکی عبارت از دپولارایزینگ اجنت یا ساکسینیل کولین و دیگه نان دپولارایزینگ اجنت که در این جمله پانکورونیم، ویکورونیم و اتاکوریم شامل می باشه. البته از نقطه نظر تاثیرات درگ همیشه باید به خاطر شما باشه که انتاکسیکیشن یا تسممات درگ به طور مثال نارکوتیک، بنزودیازپین، آنتی کولینرژیک و همچنان withdraw side effect medication، همچنان نارکوتیک، بنزودیازپین، باربیترات، ایتانول هم میتونه که withdrawal symptom نزد مریضا بده. همچنان پرینسیپل سدیشن همیشه باید به خاطر داشته باشین که هر دوا در مریضای مختلف استعمال میشه. مینیمایزیشن کمترین سدیشن در نزد مریضا باید شما استفاده کنین به شرطی که مریضایتان آرام باشه. سابستیتوشن شما میتونین به اورال به اصطلاح مدیکیشن تعویض کنین. به اصطلاح دایرکشن شما همیشه باید به خاطر سیستم دلیوری، تایتریشن و همچنان امی ادویه بالای سلیپ هم تاثیرات می داشته باشه که شما باید تمام از این نکات در نظر بگیرین. البته در قسمت انالژیزیک باید خدمت شما عرض کنم که مهمترین دوایی که در
اینتنسیو که یونت استفاده میشه عبارت از نارکوتیک آنالژیزیک یا اوپیوید می باشه که در این جمله مورفین سلفات، مپریدین یا دمرال، دیهایدرومورفین یا دلودید، فینایل پپریدین که عبارت از مو ریسپتور اگونیست می باشه، در این جمله فنتانیل، الفنتانیل و همچنان سوفنتانیل شامل می باشه. نان نارکوتیک عبارت از نان استروید آنتی انفلاماتوری مدیکیشن می باشه. همچنان در قسمت آنالژیزیک، در قسمت اوپیوید باید خدمت شما هست کنم که دراگ آف چویس می باشه، همچنان فوق العاده تاثیرات شدید می داشته باشه به صورت سداتیو، اما کدام امنستیک افکت نمی داشته باشه. البته سرفه های مریضا را هم کم میکنه، دیسپنی مریضا را کم میکنه، ادورس افکتشان رسپیراتوری و سرکولاتوری دپرشن می باشه، نزد مریضا میتونه که بیشتری دلبدی استفراغات پیدا شوه، همچنان باعث قبضیت و کانفیوژن شده میتونه، معمولا هپاتیکلی کانورتد و رنالی اکسکریشن می داشته باشه. البته در قسمت اوپیوید باید خدمت شما عرض کنم که معمولا به صورت آنالژیزیک و همچنان سداتیو استعمال میشه. اینجا برای شما فرمول مورفین و اینجا فنتانیل نشان میده. ساید افکتش رسپیراتوری دیسترس، هایپوتنشن، برادیکاردیا، قبضیت، تالرنس، ویدرال سیمپتوم و دیسفوریا می باشه. البته در این سلاید میکانیزم آف اکشن آف نارکوتیک نشان میده که توسط میو ریسپتور اگونیست باعث آنالژیزیا میشه، توسط کاپا ریسپتور اگونیست باعث سدیشن در نزد مریضان میشه، همچنان نیورونال دیسچارج ها را توسط انهبیشن آف ادنیت سایکلیز کم میسازه، همچنان انتاگونیست ازیدراک یا ریورسال آف ازیدلاک هم موجود می باشه. البته در اینجا تاثیرات آنالژیزیک اوپیوید بر شما در شیما نشان میده. یاد شما باشه که معمولا متعاقب تخریشات و یا تخریبات در نسج جلدی، البته پریفرال نرو استیمولیت میشه توسط دورزال روت آف گانگولیا و متعاقب البته اسپینو تالمیک ترک به طرف بالا میره و البته در قسمت هایپوتالمیک لیمبیک سیستم و ریتیکولار فورمیشن احساسات در اینجا صورت میگیره و دوباره اکشن توسط عضویت صورت میگیره. بناهن نارکوتیک در قسمت خود البته هایپوتالمیک لیمبیک سیستم و همچنان در قسمت دورزال روت آف گانگولیان تاثیرات می داشته باشه. همچنان باید خدمت شما عرض کنم که ریورسل نارکوتیک عبارت از نالوکسان می باشه که شارت اکتینگ می باشه، به صورت بسیار آنی تاثیر میکنه، اما اگر مقدارش زیاد بتین باعث سمپاتیک اکتیویتی میشه، همچنان میتونه که باعث دلبدی، استفراغات، تاکیکاردیا و هایپرتنشن حتی پولمونری ادما در نزد مریضا شوه. دیگه شکلش عبارت از نالترکسان که هم میتونه باعث ریورسل نارکوتیک شوه، تاثیراتش از طریق اورال می باشه. البته نالمفن که البته تاثیراتش طولانی تر می باشه هم در مارکت وجود داره. بالاخره میتیل نالترکسون هم وجود می داشته باشه که معمولا میتونه که گاستریک امتی تایم به اصطلاح به تأخیر بیاندازه. البته در قسمت مورفین باید خدمت شما عرض کنم که یگانه دوایی است که فوق العاده زیاد در اینتنسیو کیر یونیت استفاده میشه. هاف لایفش در حدود 2 ساعت می باشه، هپاتیکلی متابولایز و توسط گرده اترا میشه. البته بعد از متابولایز مورفین ساکس گلوکویورونیت البته در رنال فیلر میتونه که به اصطلاح تجمع کنه و همچنان میتونه باعث ریلیز هستامین شه که البته باید در مریضای استما استفاده نشه. همچنان در قسمت اودی اسفنکتر باعث کانترکشنش شده میتونه. البته در قسمت فنتانیل باید خدمت شما عرض کنم که این فوق العاده قوی می باشه، تقریبا 75 تا 100 چند مورفین تاثیرات شدیدتر می باشه. در ظرف 30 ثانیه تاثیرات خود انجام میده. آف لایفش در حدود 8 ساعت می باشه. البته کدام اکتیو متابولایت نمی داشته باشه. معمولا ما مریضایی از این استعمال میکنیم که همودینامیکلی انستیبل می باشه، همچنان تاثیرات استامین هم نمی داشته باشه. مپریدین یا دمرال سنتتیک اوپیوید می باشه، تاثیراتش نظر به مورفین فوق العاده ضعیف می باشه، بالای صرفه کدام تاثیر نمی داشته باشه. دیزادوانتیجش که عبارت از نگاتیو آینوتروپیک و واگولیتیک می باشه. همچنان مریضایی که رنال فیلر می داشته باشن در اون مریضا تجمع میکنه. هایف لایفش در حدود 15 تا 30% می باشه و در مریضای رنال فیلر باعث CNS تاکسیسیتی میشه. هایدرومورفین که نام دیگه عبارت از دلودیت می باشه، قیمتی می باشه. البته میتونه ترانزیت هایپرگلیسیمیا و اودی اسفنکتر کانترکشن باعث شوه. البته در قسمت فنتانیل آنالوگ که عبارت از الفنتانیل می باشه، فوق العاده
بسیار قیمتی می باشه. در قسمت انالژیزی که عبارت از انسیت می باشه یا نان استروید آنتی انفلاماتوری مدیکیشن می باشه، تاثیرات سداتیو نمی داشته باشه، بالای ریسپیراتوری سیستم تاثیر نمی داشته باشه، معمولا ساید افکت رنال جی آی می داشته باشه. البته میتونید به صورت اورال هم استفاده کنید. البته در سلاید اخیر درباره ادویه بولس یا دوزش به شروع، دوریشن و انفیوژنش برای شما نشان میده. تا کیس بعدی یا پارت دوم، خداوند یار و مددگارتان. فعلا خدا حافظ.